نام خدا. با جلسه 18 آموزش مقدماتی نرم افزار سالیدورکس در خدمتتون هستم. برای این جلسه یه مدل قیف هستش که میخوایم طراحی بکنیم. ابتداً با یک ترسیمی روی صفحه تاپ شروع میشه که از چند دستور لاین، یک کمان و دو تا بخشی از بیزی هستش که دو طرف اجرا میشه. بعد از اون یه پلین جدیدی تعریف میکنیم که یه دایره روش ترسیم میشه، یه سری خطوط و نقاطی برای خطوط کمکی و نقاط کمکی هستش که در ادامه بتونیم از 3D اسکچ هایی استفاده بکنیم از اون نقاط و در 3D اسکچ های متفاوتی مختلفی اینها رو ایجاد بکنیم که اینها بشوند یه رایت کرو برای دستور لافت که تو این جلسه برای مرور این دستور میخوایم ازش استفاده بکنیم. بعد از اون ما اینجا خب یک دایره دیگری تو پلین سطح پایینتری ایجاد میکنیم و اون دایره انتهای قیف رو دوباره با دستور لافت وصل میکنیم به دایره کوچکتر و نهایتا با دستور شل تبدیل میشه به یه همچین شکلی. حالا گفتم نهایتا انتهای کار این نیست. میمونه یه سری اجزای میشه گفت جزئیاتش که خب یه بخشش این هست که یک شکلی روی سطح قیف ایجاد بکنیم که شکل نمای کلیشو داریم. یه میشه گفت قسمتی که برای آویزون کردن قیف هستش، همین قسمت کوچیک هست که اینجا هست، این بزرگ نمایی شدهش هست. این رو باید ایجاد بکنیم رو سطح بالای قیف و این رو در واقع بهش اعمال بکنیم که همچین شکلی به ما بده و دوباره یه شکل دایره شکلی روی این لبه کناری ایجاد میکنیم. یعنی این دایره برای مقاومت این لبه‌ای هست که بهش اضافه کردیم که بتونه ضخامت بیشتری داشته باشه. و اینجا دیگه واقعا نهایتا یک شکل مستطیل مانندی با استفاده از خط 3D اسکچی که ایجاد میکنیم میایم و یک مستطیلی اینجا اکسترود میکنیم که به ما در واقع قابلیتی میده که موقع استفاده از قیف رو اطراف اون دهانه بطری یا چیزی که استفاده میشه هوا بتونه خارج بشه و این رو هم به تعداد 3 تا حول این دهانه خروجی تکرار میکنیم که تو زاویه 120 درجه از هم دیگه 3 تا از این زائده ها قرار بگیره. خب برای شروع همونطور که عرض کردم خدمتتون با دستور تاپ با پلین تاپ شروع میکنیم، وارد اسکچ میشیم و قبل از اینکه بخوایم ترسیمی انجام بدیم من ابتداً باید واحد اندازه‌گیری رو تغییر بدم. وارد آپشن میشم و Document Properties بخش یونیت این رو به این تغییر میدم چون اندازه هامون همه به اینچ هستش. دستور لاین رو برمیدارم، یک لاین به طول 2.25 و دوباره لاین دیگری به همین طول 2.25 و وارد دستور کمان میشم. اینجا نیم دایره رو اینجا ترسیم میکنم. میدونیم که طول کلی شکلی که میخوایم ترسیم بکنیم 6.31 هستش. حتما این مقدار رو از 2.25 کم بکنم میرسم به عدد 4.600 که این رو با دستور لاین اینجا 4.06 و به این صورت وصل کنیم. الان اگر من یک سنتر لاین ترسیم بکنم اینجا هم این سنتر لاین اینجا داشته باشم فعلا. خب برای اینکه من یک ربع بیضی داشته باشم در بالا و پایین باید یک اندازه گیری اینجا انجام بدم و همینطور خب میدونم که اینجا این 3.5 هستش روی 2.5. خب نه به هم زد اون رو، این مقدار من 2 بوده و
این بار از این سمت مقدار 1 رو وارد میکنم. حالا اگر از دستور پارشیال الیپس استفاده بکنم، با این مرکز میتونم یه همچین طول و عرضی داشته باشم. خب دوباره پایین به این صورت خطوط اضافی رو پاک میکنم و با دستور تریم انتیتیز این قسمت ها رو هم برمیدارم. این دوتا خط اینجا اضافی هست، این رو هم همینطور و این میشه اسکچی که فعلا ذخیره میکنیم تا ادامه ماجرا. خب من با انتخاب تاپ پلین وارد ویو ایزومتریک میشم، در برگ فیچر رفرنس جیومتری پلین جدیدی تعریف میکنم که به فاصله 3 و 25 اینچ به سمت معکوسش یعنی رو به پایین باشه. این رو تایید میکنم و روی این پلین 1 نورمال تو وارد اسکچ جدید میشم و یه دایره که قطرش 1 اینچ هست یعنی شعاع نیم و یک سری خطوط فور کانستراکشن میشه گفت که از مرکز به نقاط ترسیم قبلیمون متصل میشن. حالا چیزی که قابل نمایش نیست ولی من باید توضیح بدم خدمتتون اینه که من برای اینکه ادامه دستور رو از دستور لاین رو از جای دیگری شروع بکنم کافیه که 3 بار اینتر بزنم. با 2 بار اینتر از دستور خارج میشه، اینتر بعدی دوباره وارد دستور میشه. این واسه سرعت بخشیدن به ترسیم کمک میکنه. خب حالا از دستور پوینت نقاطی که تماس پیدا کردن با دایره رو علامت گذاری میکنم به این صورت، یه مقدار زوم میکنم و این نقاط رو با دستور پوینت مشخص میکنم. اینا بعداً برای اون 3D اسکچ هایی که عرض کردم خدمتتون مورد استفاده قرار میگیره. خب این ترسیم رو هم میبندم و وارد محیط فضای ایزومتریک میشم و حالا بدون اینکه هیچ کدوم از پلین ها رو انتخاب کرده باشم از در برگ اسکچ وارد 3D اسکچ میشم و نقاطی رو اینجا از دایره به ترسیمه قبلی با دستور لاین وصل میکنم، اسکچ رو تایید میکنم، دوباره دقت بکنید که حتما از زمانی که میخواید از 3D اسکچ استفاده بکنید هیچ کدوم از پلین ها یا اسکچ های قبلی در حالت انتخاب نباشه، چون اون موقع یک گزینه دیگری اضافه میکنه. ببینید وقتی من این رو انتخاب کرده باشم 3D اسکچ اون پلین یعنی رو پلینی که این خط ترتیب شده بیا این کار رو انجام بده که من میخوام پلین دیگری باشه. در نتیجه هیچ پلینی رو انتخاب نمیکنم که به صورت آزاد خودش تشخیص بده. مثلا من این نقطه رو با نقطه متناظرش به هم وصل میکنم، این خودش در فضا تشخیص میده به چه نقاطی رو در چه پلینی ترتیب بکنم و دوباره دستور لاین. خب به همین ترتیب ما چندین تا 3D اسکچ خواهیم داشت. با توجه به تعداد 6 عدد 3D اسکچ ما خواهیم داشت. یه مقداری شاید بعضی وقتها کارهای ترسیم حوصله سربر بشه ولی خب گاهی ناچاریم که این رو هرچند حوصله سربر ولی رعایت بکنه. خب این هم از این. الان اگر که شکل کلی رو من روتیت بکنم میبینید که به چه صورت وصل شدم. خب من این رو وارد اسکچ 1 رو و اسکچ 2 این دو رو با سربرگ فیچر بخش لافت پاس انتخاب میکنم و توی گاید کرو که من اسکچ 1 3D اسکچ 2
3D اسکچ 3، 3D اسکچ 4، 3D اسکچ 5 و نهایتا 3D اسکچ 6 رو تعریف میکنم. در این صورت هستش که دستور لافت به هیچ وجه نمیتونه دچار پیچش ناخواسته بشه. یعنی اگر که در مسیر انتخاب این 3D اسکچ ها دقت کرده بودید، یک دو تا دایره سبزرنگی وجود داشت که داشت در حال جابجا شدن بود. و خب این رو من اینجا دیگه تایید میکنم. حالا باید از این صفحه پلین 1 که داریم باز هم بریم پایین تر. خب حتما با انتخاب این پلین 1 و بخش رفرنس جیومتری یک پلین دیگری تعریف میکنم که اون رو هم میگم به اندازه 2 اینچ پایین تر از اون، یعنی فلیپ آفست رو میزنم که بیاد پایین تر. و اونجا هم دایره دیگری باید ترسیم بکنم که قطر اون رو میگیریم 45 صدم اینچ. خب این رو من دیگه با نورمال تو و اسکچ قطر رو دیگه من نیاز نیست حساب بکنم، کافیه که بگم این دایره است 45 صدم تقسیم بر 2، این خودش محاسبه رو انجام میده و دایره خواهم داشت که به این صورت. خب این دایره اینجاست، من میام اینجا هم اسکچ 2 رو انتخاب میکنم و میگم با این دوتا اجازه بدید اول خارج بشم، این رو تایید بکنم که یه اسکچ 3 دارم، یه اسکچ 2 و میرم لافت باس میزنم که این رو ایجاد کنم. فقط یه زوم بکنم اینجا ببینم آیا دقیقاً رو مدلی که باید هست یا نه. خب برای این کار من از بالا بهش نگاه میکنم. خب این مشخصه که اشتباهی انتخاب کرد. حالا این پیچشه شاید اصلا در عمل هم هیچ اشکالی ایجاد نکنه، ولی چیزی که من اینجا مسئولیت خودم میبینم اینه که رعایتش بکنم که کوچکترین اعوجاج ایجاد نشه. هرچند اینجا دایره است و اعوجاجش عملا به وجود هم نمیاد. خب من این رو تایید میکنم و حالا میرم توی سربرگ فیچر بخش شل. خب الان ضخامت رو 600 اینچ میذارم و سطح بالایی و همچنین سطح پایینی که میشه این سوراخ کوچک، این دوتا رو به عنوان سطوحی که قرار حذف بشن انتخاب میکنم و تایید میکنم. این میشه نتیجه این دستور. بسیار خوب. حالا قراره ما با انتخاب این سطح وارد دستور اسکچ بشیم. حالا که وارد دستور شدیم میتونم نورمال تو هم بزنم و کانورت انتیتی رو انتخاب میکنم، لبه داخلی رو کپی میکنم که ایجاد بشه. بسیار خوب. و بعد یه ترتیبی شبیه آنچه که از ابتدا داشتیم به قطر شعاع 2.5 یعنی قطر 5 یه فعلا یه دایره ترتیب بکنیم و خب پشت به پشت دو تا دایره که میدونم 7 و 63 فاصله شده، پس من یه سنتر لاین اینجا ایجاد میکنم 7/63. خب میتونم هم بگم که به جای اینکه این کارو بکنم، خب وقتی شعاع این سمت 2.5 هست، شعاع اون سمت رو هم دارم 2.5 5 اینچ رو از 7 و 63 کم کنم و مرکزیابی بکنم مستقیما. پس من این رو اجازه بدید پاک بکنم، بیام از سناریوی دیگری استفاده بکنم. مبدأ مختصات یه خط افقی به طول 2/63. حالا میگم از این مرکز دایره دیگری به موازات این، اشکال نداره، پیداش نمیکنم با خودمون وارد میکنم و با دستور لاین
این نقطه های بالا و پایین رو به هم وصل میکنیم به این صورت. حالا خطوط اضافی پاک میشن، وارد دستور تریم میشیم، این خطوط رو پاک میکنیم. و حالا میشه این بخش رو اینجا پاک کرد. بسیار همچنین من میدونم که اون بخشی که گفتم برای آویز قیف استفاده میشه از مرکز 4.5 اینچ فاصله داره. پس این رو این بار من حذف میکنم، یک خط دیگری طول 4.5. گاهی تو صحبت من احساس کردم که برای 4.5 اینچ مثلا از 4.5 سانت استفاده میکنم. این به خاطر حواس پرتی زیاد نگران نشید. خب اینجا یه مقدار زوم میکنیم، یه شکلی داریم که 56 سانت 56 صدم اینچ. عذرخواهی میکنم همین الان دچار این مشکل شدم. 56 صدم 2 دهم 1 و 13 یا 1 و 12 95. خب من میتونم اینو 565 بذارم، این رو هم خب 1 و 13 565 که نمیشه 565. بسیار خوب. حالا یک کمان نیم دایره شاید 2 دهم اینچ که برای پیدا کردنش کافیه که من اینو 1 دهم عذرخواهی میکنم و این رو به این صورت ترسیم میکنم، با اینم به همین صورت و با دستور تریم بخش‌های اضافه رو پاک میکنم. بسیار میمونه یک کمانی به شعاع 25 صدم اینچ که طول کمان هم 110 درجه. خب برای پیدا کردن این ما اول نیاز به مرکز پیدا کردن مرکز داریم. خب میدونیم که 110 درجه یه سنتلان اینجا، یه سنتلان هم اینجا. خب اگر که من بخوام این کار انجام بدم، حالا فعلا به صورت شماتیک یه چیزی اینجا رو حذف بکنم. من میگم یه انگلی دارم که 110 درجه، یعنی تقریبا رو کنم 55 درجه به سمت پایین و دوباره به همین صورت منفی 55 درجه هم به سمت بالا. این به این صورت هست، درسته؟ و حالا
میگم که اگر اتمار دایمنشن بزنم این ل و این ل 110 درجه فاصله دارن که این راست و این طول رو هم میدونم شعاع 25 صدم اینچ هست. پس از این به این صورت استفاده میکنم 25 صدم اینچ. این رو هم میدونم باز 25 صدم هست. درست شد. خب الان دو تا دل دارم که 25 صدم اینچ طولشون هست، زاویه بینشون هم 110. حالا کمان رو اینجا ترسیم میکنم. شاید این روشی که دارم اجرا میکنم روش ایدئال و استانداردی نباشه، ولی یک حسنی که داره اینه که خب من بدون اطلاعات زیاد و میشه گفت پیچیدگی های خاص نقشه کشی میتونم به نتیجه برسم. خب من این رو موو انجام میدم، یا میگم موو انتیتی، از فاصله طولیش رو از این نقطه فرام تو انجام میدم، از این نقطه به نقطه روی این شکل، و بعد خارج میشم از فرام تو، برمیگردم بهش و میگم از این نقطه به این نقطه. حالا اجازه بدید من یه زوم بکنم ببینم شرایط چقدر واقعیت نزدیک. علاوه بر این روش من راه محاسباتی رو هم دارم. میتونم بگم که وقتی این کلا 110 درجه هست شما بکنید 55 درجه است و با رابطه مثلثاتی من میتونم بگم این ضلع قاعده کوسینوس زاویه 55 درجه این طول 25 صدم اینچ هستش و از این راه بتونم به دست بیارم که طول این قاعده چقدر هست. من کوسینوس 55 درجه رو دارم ضرب این رو ضرب در 25 صدم اینچ میکنم که میشه 14339 یا 1434 پس ممیز 1434 و میام میگم که این نقطه رو بسیار دیگه این دستور رو من تایید میکنم و میبندمش. حالا این خطوط رو پاک میکنم با دستور تریم، این خط رو هم پاک میکنم، یه زوم اینجا انجام میدم، بخش مازادش رو تریم کنم و این سطح رو اگر در حالت ایزومتریک ببینیم من تو با اکسترودد باز باید سطحش رو انتخاب بکنم و بگم به سمت پایین حالت بلاین و ضخامت 6 صدم اینچ. این رو به من خروج بده که میشه یه همچین شکل. خب حالا اگر که این رو من دوران بدم شاید بشه از رایت پلین هم ببینیمش. این مثلا این رایته، نورمال زوم میکنم و وارد اسکچ میشیم. خب اینجا من یه زوم انجام میدم، میخوام رو این ناحیه
یه نیم دایره ترسیم میکنم. قطر نیم دایره رو 6 اینچ در نظر گرفتم. پس من به اندازه 3 میرم جلو و از کمان استفاده میکنم. این 6 اینچ رو اینجا به ما بده. بسیار خب، این رو تایید میکنم. این برای چی استفاده میشه؟ برای دستور سویپ باس. و حالا از بخش کرو، قسمت کامپوزیت کرو، اسکچ 5 که نه، این سطح پایینی رو اینجا ادامه زوم رو بمونه. یه خط دیگری که اون پشته یه بتونه تشخیصش بده، اگر من باید بچرخونم قطعه رو به این صورت. خب این الان کل حول لبه رو ما تونستیم انتخاب بکنیم. این رو تایید میکنم. بعد یه اسکچ 5 دارم و یه کامپوزیت کرو که اینها قرار بشن مسیر و پروفایل دستور سویپ باس. انتخابشون میکنم و وارد سویپ باس میشم. بسیار خوب. اگر زوم بکنیم انگار خیلی داره تلاش میکنه و متاسفانه تشخیص هم نمیتونه بده. حالا من اگر اینو تایید بکنم باید قاعدتا ارور بده احتمالا، چون پیشنمایشش رو نشون نداده. احتمال ارورش وجود داره. آها، اشتباهی که رخ داده اینه. اینجا برعکس انتخاب کرده و پروفایل و مسیر رو اشتباه انتخاب کرده. من باید بهش بگم که پروفایل من اسکچ 5 هست و مسیر من کامپوزیت کرو 1. چقدر سریع و چه اشتباه زمان بری شد. برای چک کردنش من اول یه مقداری فاصله میگیرم، بعد دوران میدم و حالا زوم میکنم. این لبه‌ای هست که ایجاد شده و یه حالت دیگرش هم اینه که ما یه برش ایجاد بکنیم. تو برش دیگه به خوبی میتونیم ببینیم اینجا این لبه نتیجه دستوری است که ما اجرا کردیم. بسیار خوب. حالا صفحه فرونت رو انتخاب میکنم و وارد 3D اسکچ آن پلین میشه و یک خطی اجازه بدید نورمال تو انجام بدم اول و میخوام یک خطی دقیقا به موازات
لوله انتهایی قیف اینجا رسم میکنم. بسیار این رو تایید میکنم و حالا ویو رو به سمت پایین تغییر میدم، زوم میکنم روی این سطح، میخوام اسکچ ایجاد بکنم و میگم اسکچ من یک مستطیلی خواهد بود، زوم مجددی بکنم، بسیار یک مستطیلی خواهد بود که این خط از مرکزش میگذره و مستطیل پهنای 1/10 عرض 3/100. این خیلی کوچیکی میشه، ولی برای این کار من لازمه که اینجا این رو 15 زدم، 5 زدم، 3 زدم، 1/10 و به این صورت این رو ایجاد میکنم. این رو همتش خارج میشم و اینجا وارد فیچر سویپ باکس میشم. پروفایل من اسکچ 6 هست، پس من اسکچ 3D اسکچ 7 و به این صورت این رو درست نمی‌کنم. الان اگر دوباره زوم انجام بدیم این شکل رو میبینم. خب من اینجا سویپ استفاده کردم، میخوام تغییر بدم، رو دیلیت میکنم و این بار به جای سویپ از اکسترود باکس استفاده میکنم. هدف دارم، هدف من اینه که خب من اسکچ 6 رو میخوام سویپ باکس انجام بدم، جهت رو عوض میکنم، آپ تو نکست خواهد بود، ولی مسیر یا دایرکشن رو تو این پنجره تو این کادر اسکچ 7 انتخاب میکنم. خب اسکچ رو انتخاب نمیکنه، خطی که تو اسکچ 7 برتن کردم رو انتخاب میکنم. اینجوری مسیر رو بهش میدم، تول رو بهش میگم آپ تو نکست، برو تا به جایی که برخورد بکنه و به این صورت این رو اعمال میکنم. و حالا اگر دوباره از پایین بهش نگاه بکنم، باز اکسترود 2 رو میخوام که به صورت سیرکولار پترن 3 بار تکرار میکنم. خب حول چه چیزی؟ حول اگر درست تشخیص بده مثلا این دایره تعداد 3 تا و این رو تایید میکنم. این هم میشه ظاهره‌ای که قراره روی گلوی پایین قیف باعث میشه که هوای درون بطری که میخوایم استفاده بکنیم به راحتی از کنار قیف بتونه خارج بشه. خب من دیگه این پلین ها رو برمیدارم که بتونم شکل کلی قطعه رو داشته باشم. اینجا دیگه درس ما به اتمام میرسه و من دیگه این رو ذخیره میکنم در فولدر جلسه 18 و شما رو به خدا میسپارم. خدا یار و نگهدارتون.